خانم کاندم جذب دار. بیا قهوه. خیلی چسبیده. میگم به نظرم تا فردا میاد بعد. خانم کاندم که نشینی ایوان من و تو خوش و فارغ ز خرافات پریشان من و تو بی من و تو جمع شویم از سر شد خوش و فارغ ز خرافات پریشان من و تو.